ناگهان دلم برایت تنگ میشوه، در موجهای این قلب بیقرارم. آیا این بازی به معنای ذهنی و سواسالود است؟ نمیدانم. سخت تر از صدام دادن با تو یا دور ماندن از تو. امید اتاقی پنهان در دل یک ترانه است. برای تو مناسب نیست، اما برای من پژواکی بی پایان در غار دلم است. و آن پژواک گاهی در جانم میدمد، گاهی میدرد و میگذر. سخنانت هنوز در ذهنم جاریست، گویی زمان یخ زده باشد. سخنانت مانند شمعی در تاریکی صبح میشودت میچکد و عشق مرا میسوزانم. هرچه خون چکان تر خاکستر میشم و هرچه میسوزم نور میگردم. بازم میگردم به آغازی نو در زمانی که مرا به خود حبس کرده است. در دورانهای درونم دوباره همان لحظه را زندگی میکنم. پاکه چون کودک، گم گشته چون مسافر. امیدم بی معنا گشته در فریادی خلق. شاید رها شد هم، اما مگر نه این که برای رها شدن نخواست باید در آغوش گرفته شد. شاید دوستم داشتی، شاید نه، شاید آن را در ژرفای دلت پنهان کردی. شاید هرگز دوستم نداشتی، تنها در پی تاجرچه بودی. شاید در جستجوی قدرت بودی، یا شاید سایه‌هایی بودی که بر دل من گذشتی. شبها برایم دراز شدن، بی پایان بی گذشت. تنها سایه هم مانده که به خاکستر بدل گشته. بارها بارها می سوزد تاریکی، مرا نمی ترساند. نه نه تاریکی که نفس بیامیدی هنوز در درونم دود میکند. آیا آن تصویرهای زیبا بر دیوار ما را باز خواهند گردانند؟ یک لبخند از تو باقی مانده، آنان را در خاطراتم نقاشی کرده. میدانم شاید هرگز باز نگردی، نه یک بار نه دو بار. شاید دوستم داشتی، شاید نه، شاید آن را در ژرفای دلت پنهان کردی. شاید هرگز دوستم نداشتی، تنها در پی تاجرچه بودی. شاید در جستجوی قدرت بودی، یا شاید سایه‌هایی بودی که بر دل من گذشتی. اگر دوستم داشتی، از واژه انتخاب بیزار شدم. اگر نه، نمیدانم، شاید تو نیز نمیدانی، یا شاید میدانی. اما قلبم هنوز در خفا میسوزد، آرام و بی صدا. گریستم، آدمی غریب شدم در کشاکش نبودنت. هر زخدری گشود به خلای بیان تو، تاریکی درون من است. در تو گرفتار شدم چون دیوانهایی و هر در سرانجام به سوی امید گشوده شد. امید خود کمی رنجیده، کمی خسته، گار با خدا. اما دلم هنوز توی عشق بازم میگردم. شاید دوستم داشتی،
میشوم، حتی اگر برگزیده میشوم. آستم باشه میشوم. Ich will Waben